23 فوریه یا 8 مارس در دین اسلام هست یا نه؟ همین رو ما چندین بار گفتیم برادرای عزیز. یکی 1 ینور، یکی 23 فوریه، یکی 8 مارس، یکی 9 می. دیگر عیدهای که هستند اینا عیدهای ملی هستند، ملی تاجیکستان ما و شما هستند که اینها را به قید میگیرند. اینا از اسلام ما نیستند، لیکن در تاجیکستان در تمام دنیا این عید پیشواز گرفته می شود. چرا شما از 40 سوال نمیکنید؟ چرا از 7 سوال نمیکنید؟ چرا از 6 ماهگی سوال نمیکنید؟ چرا از 20 سوال نمیکنید؟ چرا از سال سوال نمیکنید؟ کجای کتاب در اینا هست؟ 8 مارس نه، یگان چی پدرکه کردن جایز نیست. حتی عالما به درجه کفرش میبرن. کسی پدرکه میکنه بدونه و بکنه به درجه کفرش میبرن، زیرا اینکه 8 مارس روزی آزادی زنها از حجاب شرعی هست، یعنی که روزی کافر شدن زنها است. امروز هر کسی که یک زنه که تبریک میکنه برای 8 مارس که مبارک شود روز عیدت، معناش همین است که مبارک شود کافر شدنت، که تو در این 8 مارس کافر شدی، در 8 مارس حجاب شرعی را از سرت پرتافتی، در 8 مارس تو مرتد شدی، در 8 مارس از اسلام روی گردانیدی، در 8 مارس از قانون الله روی گردانیدی، از 8 مارس تو از یک موحده بودن بیرون شدی. معناش همین است 8 مارس. برای همین خاطر در 8 مارس هیچ کسی رو نه تبریک بکنید و نه تحفه بدید، هدیه و نه هیچ چیزی دیگر، اون چیز سنتیه. زیرا اینکه از احترام اونها دیده احترام شرع بالاتر است، احترام ایمان ختم بالاتر است. از اون زنها خفه شود انده او، لیکن شما ایمانتون از دست ندید. برای همین خاطر هیچگاه نه تحفه شما بکنید نه تبریک شما بکنید، هیچ چیز نیست. اگر که تحفه کردنی باشه همچون یک خواهر اسلامی یک چیز، مثلا برای 8 مارس نی، برای چیز دیگر یا وقت دیگر یک تحفهش بکنید. اما این را بگذارم که 8 مارس نمیتونم با 10 مارس 15 مارس من کمی تحفهش برگردونم، در این صورت هم گناه است و معصیت است و درجه گفتم که بعضی علما به درجه کفر رساندگی است که انسان کافر می شود. زیرا اینکه اگر اصل واقعی را بگیری همین طور هست، زیرا اینکه روزی کافر شدن زن تبریک میکنی، گویا که از زن کافر شده که تو تبریکش میکنی که مبارکت بشه کافری، یعنی که خرسندی میکنی. برای همین خاطر از این مسئله بسیار متوجه باشین و بسیار دور باشین. امروز دیگر مردم ما نام دیگرش میمونه گویا روزی عید مادران، عید زنا و نمیدونم چی، همه ای دروغه، همش دروغه. یگانه این عیدی کافر شدن زنهای مرتده هست، این عیدی کافر شدن روی گردانیدن زنهای هست که حجاب شرعی فرمان الله را قبول نکردن و دموکراتی و آزادی از حجاب خشون اعلان کردند و شرمنده و شرمسار شدن که تو امروز خار و ذلیله شده هستند که میبینی شما که به مثل قنفیتی پوست کردگی بری هر کس میتونه نول میزنشون. سببش انا همین 8 مارس بود، سبب یعنی همین به عزتی زنهایی که امروز به عزت شدگی هستند انا همین 8 مارس است. تا پیش